داشت میرفت به تور سینا برای مناجات. در بین راه یک کسی رسید، شروع کرد شیش کردن، التماس کردن و به تعبیر ما خیلی با یک ازولابه‌ای گفت من گناه کردم، گناه بدیم و میری از خدا بخواستم بگذارم. بعد گناهشو گفت. بس موسی چیکار کرده؟ از موسی رفت و یادشم بود، عرض کرد به خداوند که آره این جلما رو گرفت و خلاصه روزش میطلب و مشمول رحمت و مغفرت قرار. خطاب رسید به از موسی، من بخشیدم فقط برو بهش بگو من از تو یک گله دارم. گلم اینه که چرا به تو گفت اینو؟ چرا به تو که تو مطلع بشی، که هر وقت چشم تو بیفته خجالت بکشی. من نمیخوام به این که بنده من کسی خجالت بکشی.